سال 88 شد. یادمه که فقط 6 ماه موندم خونه و تمام بومای بزرگی که داشتم رو کشیدم، نقاشی کردم و بخشی از سوژم، بخش که نه، قسمت اعظمش، آره، که اون مجموعه شوک، یعنی این شوک زدگیه که اتفاق افتاد، فکر میکنم محصول همون دوره بود، تبدیل به یه مجموعه کاری شد که ماهیای پوست کنده در حقیقت بدون پوست بودن و حتی گاهی اوقات خون‌آلود، انگار که تو داری کالبد خودت رو به خودت داری نشون میدی چه وضعیت فجیعی رو داره و هیچ کس نیست که این ترمیم روحی رو بتونه بفهمه یا انجامش بده. باورتون نمیشه که این یکی از قوی ترین دوره‌های کاری منه، با اینکه تلخ ترینه. به لحاظ تکنیک میگم نمیدونستم چی کار دارم، فقط داشتم برون ریزی میکردم از تمام توانایی و یاد گرفت چیزایی که یاد گرفته بودم تو این استفاده میکردم. و بعضیا که مدعی بودن که این خیلی تکنیک ساده‌ای داره، بعدها حرفشون رو پس گرفتن. الان خودم هم الان جذابه همین که یادآور اینه که من چقدر راحت شدم گاهی اوقات، همین که این یک سندیت داره برای زمان، یعنی این زمان داره اتفاقا. طبیعتا این اتفاق انقدر بیواسطه بود و انقدر ناگزیری توش وجود داشت که منو از مجموعه اسطوره برای یک مقطع زمانی دور کرد. عکس العملا کاملا متفاوت بود. گاهی آدما دوست داشتن، گاهی انتظار نداشتن من همچین کاری بکنم. شرایط بیرونی نقدای گاهی اوقات تند بود، گاهی اوقات نه، کاملا مهربانانه بود، گاهی اوقات میخواستن تو رو دلداری بدن، میدونید. ولی اون اتفاق حقیقی که تو من افتاده بود و من نمیتونستم ازش اجتناب بکنم، یک گام منو برد بالاتر تو خودم، یعنی تونستم که پیش برم. گیاهان من مجموعه‌ای بود که در گالری سین نمایششون دادم. این مجموعه شکل‌گیریش اینجوری بود که من دوره‌ای که داشتم روی اسطوره‌هام کار میکردم، متریال‌های مختلف کار رو باید می‌داشتم، یعنی عنصر خلاق یا تخیل برانگیز انسان رو، آب، باد، خاک، آتش. میدونید که دقیقاً تو اون بخش خاکش من با سنگ سعی می‌کردم گفتگو بکنم و گیاه. بنابراین گیاهانی که من لازم داشتم باید یک نگاه توش می بود، درست نگاهی که به اسطوره بود. بنابراین نمیتونستم درست بشینم مقابل طبیعت همون گیاه رو به شیوه به اصطلاح طبیعت سازی کار بکنم. بنابراین رفتم شروع کردم یک مجموعه مطالعاتی روی گیاهان دارویی که از دوره مثلا ایلخانی و اینا یادداشتایی که مونده، اون روش کار کردن اونا رو من مطالعه کردم و بعد اومدم رفتم طبیعت، تمام علف‌ها، گیاه‌ها، چیزایی رو که لازم داشتم قرار بود کمپوزیشنم رو شکل بده، در حقیقت جمع‌آوری کردم و شروع کردم به کار کردن. این تبدیل به یک مجموعه مستقل شد که یک کتاب ازش چاپ شد به نام گیاهان و نمایشش بسیار پربیننده بود، برای اینکه یک ارتباط جدیتری با نقاشی، یک پیوند جدیتری با نقاشی قبلی خودمون برقرار شد. یعنی شاید این روند مطالعه که الان ادامه پیدا کرده و الان هی داره به نظر خودم نزدیکتر و نزدیکتر میشه به اون چیزی که تو حافظه ما از نقاشی هست، کمکم کرده.
89 90 دیگه من شروع کردم به یادآوری مانیومنت ها، یعنی یادمان هایی که دوره های تاریخی مختلف درست شده، بنا شده و قرار بوده که ثبت بشن. با روی کرد به این موضوع من وارد این مقوله شدم. طبیعتاً جاهای مختلف ایران رفتم، هر جایی که برجی وجود داشت، یادمانی وجود داشت، میرفتم و طراحی میکردم و نقاشی میکردم و اسکیسی برمی داشتم و گاهی اوقات مثلا میرفتم سفری بود رفتیم انارک دیدم عجب اتفاق جالب، ما رفته بودیم برای یه منظور دیگه دیدیم نه این خیلی هم فضای خوبیه. رفتم هرمز، جایی که مثلا تا 30 سال گذشته همیشه هر سال میرفتم چون تو جنوب بود دیگه. رفتم هرمز و یه 3 ماهی یه خونه‌ای گرفتم و اونجا یه خلوتی پیدا کردم که بتونم این مجموعه رو نظم بدم و طبیعتا یه مقدارم کار کردم دیگه. آمدم تهران و شروع کردم به اینا رو سر و سامون دادن و که این مجموعه آخر من 30% تقریبا تو همین نمایشگاه مرودی که 10 سال کارم بود نمایش داده شد. ولی در مورد این نمایشگاه آخر من یه مجسمه ارائه کردم که قرار بود که این 5 تا مجسمه باشن. هم به لحاظ بودجه‌ای توجیه نداشت برام، چون نمیدونستم که باید مجسمه وقتی یه ابعاد بزرگتری میگیره حتما باید سفارش وجود داشته باشه. بنابراین و وسعتی که بتونی تو دپوش کنی بعد از اینکه اگر فروش نرفت. بنابراین یکی از اینا رو که 3.5 متر ساختم. درگیری که توی این سیستم کار آخر که میگم مانیومنت بود، این مانیومنت یادمانه. من یه بخشش رو تمرکز داده بودم روی مهاجرت. اصلا مهاجرت چیه؟ بنابراین آدمای کوچکی رو توی مسیر سردرگم که مثل یه کلاف سردرگمه قرار دادم و اینا همینجوری در حال رفت و آمدن. این مجموعه آخر مانیومنت که میگم یک وجهش مربوط میشه به مهاجرت، قصه‌ای بود که شاید خود من هم درگیرش بودم. من هیچ وقت مهاجرت نکردم، مهاجرت هم نخواهم کرد، فعلا چیزی ندارم تو ذهنم، چون اینجا رو خیلی دوست دارم. فکر میکنم اینجا خیلی خوبه برام، یعنی کمکم میکنه. ولی مثلا دخترام به لحاظ درس خوندن رفتن. این نبودن اون بخشی از حافظه یا ذهن تو یا عاطفه تو خود به خود میکشونه به این که تو بیشتر رو اینجور چیزا فوکوس بکنی. بعد میرفتی توی جامعه مثلا مدنی خودت دنبال میکنی، میبینی که سیل مهاجرین ایرانی به کشورهای دیگه خیلی زیاده و بعد میبینی که حالا اینا دسته‌بندی میکنی، چون جابجا شدن که چیز بدی نیست. توی زمان اگر انسان جابجا نمیشد در حقیقت رشد نمیکرد. ولی وقتی که همراه این مهاجرت فرار باشه، یا همراه این مهاجرت کندن باشه، یا همراه این مهاجرت مسخ شدن باشه، در حقیقت دیگه قصه فرق میکنه. یعنی هر کس از جای به جای دیگه که میره مشکلات بیشتری پیدا میکنه، چون مشکلات خودش رو داره هم میکنه، مشکلات اونجا هم بهش افزوده میشه. در نتیجه یک مسخ شدنی توی انسان اتفاق میفته. یعنی تو با یک مجموعه طرف خواهی بود که این افراد همه چیزشون رو دیگه از دست دادن، دیگه نه حافظه‌ای خواهند داشت، نه تاریخی خواهند داشت، نه موجودیتی به اون معنا که بتونن به نسبت اون تعریف بکنن. این شده بود یکی از درگیری‌های ذهنی من که میگم تو این مجموعه آخر بهش پرداختم.